این توی حاله؟ تو که منو متعجب کردی؟ مامان بزرگ میگه زنی که به خودش برسه توی قلب مرد بیشتر جا باز میکنه. حس ناامنی میکنی؟ چرا نباید حس کنم؟ به هیچ وجه. چون از کسی که خوشت بیاد همه جوره اونو دوست داری و اونی که خوشت نیاد حتی اگه روی پیشونیش ماه هم باشه بازم هیچ فرقی نمیکنه. از من خوشت میاد. مردم راست میگن. عشق به ابراز کردن نیاز داره. درست همونجوری که تشنه به آب و چشم به منظره نیاز داره. روز به روشنی، ترسو به شجاعت و احمقم به عقل. حال رفتارهای تو خیلی منو نگران میکنه، اما امروز واقعا متعجبم کردی. یه چیز متفاوته، جدیده. بریم. یه چیزی بگم؟ علش کن. چیه بگو. نه راستش میخواستم بگم که با مامان روبرو نشو، اما میدونی چیه؟ حرف بزن. با هر آدمی که بهت ناحقی میکنه روبرو شو و حرف بزن. برای حق خودت بجنگ با تمام وجود. حمزه، من نمیتونم باهاش بجنگم. کسی که دعوا را بندازه در واقع بیشتر از همه خودش ضرر میکنه. ولی برای تو من هیچ وقت کوتاه نمیام. لطفاً برای من این کار انجام بده. از حق خودت دفاع کن. حاله باشه؟ بریم؟ تو برو، من الان میام. مطمئنی؟ ام اجازه هست؟ آره اجازه است دختر. باشه. جلیل داداش مبارک باشه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.